این حزب یزیدیه. خامنه‌ای خودش یزیده، دشمن امام عصر علیه السلام، دشمن امام زمان علیه السلام. اینها دشمن امام زمان علیه السلام هستند. من عرض کردم یکی از ثقات برای من نقل کرد که اون کسی که امام زمان علیه السلام را ملاقات کرده بود، ایشان یکی از علما بودند و ایشان هم اون کسی که برایم نقل کرد او هم صاحب کراماته و اون کسی که امام زمان علیه السلام را دیده بود او هم صاحب کراماته. امام عصر علیه السلام خودش به او گفته بود که این شاه فاسق بود اما ما را دوست داشت. زمان آقای خمینی بود اون زمان، اما اینها ما را دشمن می‌دارند. اینها دشمن امام زمان علیه السلام هستند، دشمن امام عصر علیه السلام هستند. این جماعت اینها اینطوری نیست که اینها شیعیان بد سلیقه باشه، بعضی وقتا اشتباه میکنن. نه خامنه‌ای اصلا دشمن امام زمان علیه السلام، عدو امام عصر علیه السلام. این انقلابی ها اینها همشون اینها فاسقن، فاجرن، اتباع کافرن.